سلام عرض میکنم خدمت همه عزیزان، تشکر میکنم از استقبالی که از برنامه سوال پیش داشتید. بنا دارم که هر هفته به یک سوال مهم اقتصادی که ممکنه محل اختلاف باشه پاسخ بدم. برای این هفته سوالی که مطرح شده این هست که چقدر آثار منفی تحریم ها بر اقتصاد ایران تأثیر گذاشته، یا تا چه حد مسائلی که ما امروز در اقتصاد ایران با اونها دست به گریبان هستیم ناشی از تحریم هست. اول باید عرض کنم که من نمیتوانم و صلاح نمیدونم اصلا که آثار تحریم رو نادیده بگیرم یا انکار کنم. قطعا تحریم آثار رفاهی منفی بر معیشت ایرانیان داشته، قطعا بر عملکرد اقتصادی کشور تأثیر منفی داشته، اما باید به این مسئله دقت کنیم که معمولا اینجور شکها در اقتصاد اثر کوتاه مدت دارن و بعد از یک مدتی اقتصاد خودش رو تطبیق میده. وقتی که تحریم های ظالمانه مجدداً برگشت و ترامپ از برجام خارج شد، شما ملاحظه فرمودید که بلافاصله بازار ارز واکنش نشون داد، قیمت ارز بالا رفت، موج تورمی جدیدی در کشور حادث شد. اما باید دقت کنید که تحریم در واقع نقاط ضعف اقتصاد ایران رو در واقع آشکار میکنه، و اگر که ما سعی کنیم که این نقاط ضعف رو در واقع رفع کنیم و از بین ببریم، اون وقت آثار تحریم بر اقتصاد ملی میتونه بسیار کمتر از اینی باشه که امروز شاهد بودیم. به عنوان مثال، در فاصله سالهای 93 تا 96 ما یک انباشت شدید تورمی در کشور داشتیم، یعنی به شدت نرخ نقدینگی به شدت رشد کرده بود ولی نرخ تورم کاهش پیدا کرده بود و پتانسیل در واقع رشد شدید قیمت ها در اون زمان وجود داشت. وقتی تحریم ها اعمال شد، این پتانسیل در واقع انرژیش آزاد شد و شما ملاحظه فرمودید که وارد موج تورمی متاسفانه در کشور شدیم که تا امروز ادامه پیدا کرده. اما دقت بفرمایید، اگر اون زمان موج تورمی آزاد شده، یک دلیل اصلیش این بود که ما سیاست های پولی نادرستی رو در فاصله 93 تا 96 در پیش گرفتیم. هرچند که در ابتدا به نظر من سیاست ها کاملا مناسب بود، ولی از زمانی که نرخ بهره واقعی به شدت مثبت شد، یعنی اینکه نرخ تورم خیلی پایین تر از نرخ سود سپرده بانکی به عنوان مثال یا نرخ تسهیلات بانکی آمد، در اون زمان اشتباهی صورت گرفت که باعث شد که بعداً این پتانسیل تورمی ظاهر بشه. علاوه بر این، وقتی که تحریم وضع شد، اینکه ما بعد از مدتی نتوانیم این آثار تحریم رو خنثا کنیم، این الان جای تعجب داره. این نشانه ضعف ما در سیاست گذاری پولی است. به عنوان مثال کشور روسیه رو در نظر بگیرید. کشور روسیه یک بار در سال 2014 و بار دیگر در سال 2022 مورد تحریم های شدید قرار گرفته. در هر دو مورد بانک مرکزی روسیه، خانم نابودینا، ریاست مقتدر و باسواد بانک مرکزی روسیه به خوبی توانست آثار تحریم رو کنترل کنه. در چند ماه اخیر که جنگ اوکراین رخ داده، ارزش روبل به شدت تضعیف شد، ولی در عرض یک تا دو ماه ارزش روبل به سطح قبل از جنگ بازگشت و امروز ارزش روبل روسیه حتی قوی تر هست از زمانی که جنگ آغاز شده. بله، می شود به چنین و نه هم کشورداری کرد، می شود سیاست گذاری های ارزی، سیاست گذاری های پولی رو منطبق با علم و تجربه بشری در نظر گرفت، تا اینکه ما فقط بگیم که مشکل تحریمه و به سیاست های مخرب 50 سال گذشته ادامه بدهیم. ما 50 سالی که به عنوان مثال از درآمد نفتی برای تخفیف و تضعیف اقتصاد ملی استفاده کردیم، در چنین شرایطی آیا واقعا این تحریم بوده که امروز وضعیت معیشت ایرانیان رو به این سطح رسونده، یا بی سیاستی هایی که در این مدت انجام دادیم و درس عبرت نگرفتیم موجب مشکلات امروز ما بوده؟ نکته دیگری که باید دقت کنیم این هست که متاسفانه تحریم باعث میشه که برخی از اصلاحات عقب بیفته و از این منظر اثر بسیار مخربی تحریم در اقتصاد هر کشوری میتونه بازی کنه. اگر سیاست گذاران آن کشور مثل روسیه نترسند و کار خودشون رو پیش ببرند و اصلاحات جدی اقتصادی انجام بدهند، میبینید که تحریم خیلی نمیتواند بر معیشت مردم سرزمین تأثیر بگذارد. امیدوارم که پاسخ موجز خدمت شما داده باشم. اگر سوالی بود مجدداً مطرح بفرمایید. هر هفته با این برنامه در خدمت شما هستم. خدا نگهدار.